سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز می‌خوایم با هم دیگه یه رسیپی خوشگل خوشمزه با خمیر هزارلا درست کنیم. مواد لازمش رو دارین اینجا می‌بینین. ترجمه فارسیش هم تو دسکریپشن براتون گذاشتم. اسمش هم من از خودم درآوردم به خاطر این سریال کوینز گمبیت. اسمشو گذاشتم ساسج گمبیت. فر رو روشن کنیم مثل همیشه تا به دما برسه. اینجا یه برگ از اون خمیر هزارلاها رو داریم با سوسیس. من سوسیس فرانکفورتر انتخاب کردم. میتونین سوسیس هات داگ یا هر سوسیسی که دوست دارین انتخاب کنین. دور و بر خمیر هزارلاها رو یه برش بزنین 4 طرفشو. حالا جلوتر میبینین برای چی. روی سوسیسا هم من با چاقوی خط انداختم که یکم مغز پخت‌تر بشه توی فر. این دورای خمیر هزارلا رو که برداشتین نگه دارین، دورشون نندازین چون لازمشون داریم. حالا این خمیر هزارلا رو اول از وسط به صورت عرضی یه دونه برش بدین. 2 تا قسمت دیگر هم میخوایم برش بدیم. من از پایین علامت گذاری میکنم که برام راحت تر باشه. شما اگه دوست دارین میتونین از پیتزا کاتر هم استفاده کنین. من زیاد پیتزا کاتر دوست ندارم ولی شاید برای بعضیا راحت تر باشه. این ورقای خمیر هزارلا رو یه بار اولی رو بذارین کنار، سومیشو حالا، بعد پنجمیشو، یعنی یه بار اولی، سومی، پنجمی. یه دونه از سوسیس‌های هات داگ یا فرانکفورترتون رو بذارین، اون خمیر هزارلاهایی رو که زده بودین کنار برگردونین روش که این شکلی بشه. حالا دومی و چهارمی و ششمی این دفعه حرکت بدین. بعد از اینکه گذاشتین یه دونه دیگه از سوسیس‌های هات داگا رو بذارین، اون خمیرا رو که فرستاده بودین سمت چپ دوباره برشون گردونین روی سوسیسا. کنارش هم یه فشار کوچولو بدین که کنار سوسیسا قشنگ سفت بشه. انگار که دارین سوسیسو با خمیر هزارلا میبافین به هم دیگه. شاید از این زاویه بهتر بتونین متوجه بشین. این کار رو باید همین طوری تکرار بکنین، یعنی یه بار اولی، سومی، پنجمی، یه بار دومی، چهارمی، ششمی. بعد سوسیس و خمیر هزارلا رو میبافین به هم دیگه. یه ذره شکل شطرنج میشه دیگه از بالا که بهش نگاه کنی. کنار سوسیسا رو باز یه فشار میدیم. همینطوری این کار رو تکرار بکنی تا بافتتون قشنگ بشه. ببینین روش یکی در میون میشه. آخر سر قرار بدین، کنارش رو حتما یه فشار کوچولو بدین که سر جاش ثابت بشه. آخری رو که گذاشتین باید ته خمیر هزارلاتون رو ببندین، یا اینکه به همدیگه فشارش بدین، یا یه کوچولو هم میتونین انگشتتون رو خیس بکنین با آب که راحت تر باشه. حالا اون یکی خمیر هزارلا رو که داشتیم 4 طرفش رو من دارم با آب خیس میکنم که اون 4 تا تیکه بود از خمیر هزارلا اولیه جدا کرده بودیم اونو بذارین روش. انگار که میخوایم اون بافتمون رو بذاریم توی یه دونه قایق. داریم براش یه قایق یا یه بیس داریم براش درست میکنیم. خمیر هزارلا رو هم چون زیرش رو خیس کردین با انگشتتون یه کوچولو فشار بدین راحت میچسبه. پس 4 طرفش رو بذارین، یه کوچولو فشار بدین، راحت بچسبه بره سر جاش. حالا اونجا اون بافتی که درست کردین رو میخوایم قرار بدیم. برای اینکه زیرش خیلی پف نکنه اون قسمت بیسش رو با چنگال یکم سوراخ کنین، چون نمیخوایم اون قسمت خیلی پف کنه. زیرش باید پنیر بریزین. من دارم از پنیر موتزارلا و پنیر گودا استفاده میکنم. شما اگر یه چویس دیگه یا یه انتخاب دیگه ای دارین میتونین از اونم استفاده کنین. هر چقدر که دوست دارین بریزین، ولی اگر خیلی هم زیاد بریزین ممکنه زیاد چرب بشه یا از کنارهای خمیر هزارلا بیاد بیرون موقعی که پنیرتون آب میشه، خیلی جالب نباشه. من به مقداری که خودم دوست داشتم ریختم. اگه دوست دارین میتونین تغییرش بدین. حالا اون قسمت بافت رو باید بذاریم روی این قسمت پنیریمون. حواستون باشه خیلی ظریف و آروم برش دارین که اون بافتایی که انجام دادین یه موقع پاره نشه یا خراب نشه، از شکلش در نیاد. بذارینش روی پنیرا، یه فشار کوچولو بدین که سر جاش بمونه. دور و برش رو مرتب کنین با انگشتتون تا قشنگ فیکس بشه سر جاش. حالا روشو تخم مرغ بمالین. زرده تخم مرغه که من همش زدم، بهش میگن اگواش، که روی این خمیر هزارلا، روی این سوسیسا قشنگ کامل روی غذایی که دارین میمالین. اگه دوست داشته باشین میتونین یه مقدار آبم به این اگواشتون اضافه کنین اگه خیلی غلیظ بود. با براش دارم همه جاهاشو کامل آغشته میکنم به این زرده تخم مرغ. خوش رنگ میشه وقتی بپزه. کنجدم روش میریزین. میتونین کنجد نمکی بریزین، میتونین هم کنجد ساده بریزین، فرقی نمیکنه، هر کدوم که سلیقه خودتونه.
همه جاهاش هم قشنگ کنجد بریزین، چون توی فر که میذارین اینا هم برشته و کریسپی میشه، خوش رنگ میشه. بذارین تو فری که از قبل داغش کردین. در فر رو ببندین حدود 40 تا 45 دقیقه، ولی حواستون به خمیر هزارلا باشه تا وقتی که پف بکنه. ببینین چقدر خوشگل شد. از فر درش بیارین. یه غذای خیلی خیلی خوشگل دارین. هم خوشگله هم خوشمزه است. اگر دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک کنین و چنل رو سابسکرایب کنین. اینستاگراممون هم هست آدرسش. مرسی که ویدیو رو تماشا کردین. ممنون. تا ویدیوی بعدی. خدا نگهدار.